مامان ازتون خواهش میکنم لطفاً به حال پناه بدید. پیش خودتون نگهش دارید. لطفاً به خاطر من. من نمیخوام اینجا زندگی کنم. حال عزیز دلم، اینجا بمونی بهت خوش میگذره. برای خودت خیلی خوبه. بهت قول میدم. و مامان بزرگت خیلی خوب ازت مراقبت میکنه. مگه نه مامان؟ وقتی بابات مرد اونقدر تنها نشده بودم، اما وقتی که تو رفتی من تهی شدم. به هر حال این بی‌پناهی و تنهاییم تقدیر من بوده.